اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و مغفرته. اما بعد، جوانانی عزیز، برادران گرامی قدر، جوان مردی 29 ساله حاجی فیض‌الدین صدای مرگش به گوش ما رسید. از دست قاتلان و از دست ناخلفانی که از خدا نترسیدن این کار کردن. ای ناخلف، گوش بیانداز که این خدا در حق تو میگوید. خدا میگد که هر بنده که میکشد یک مؤمن را قصدن، جزای او فردا روز قیامت در پیشگاه خداوند آتش سوزان جهنم است. یک عمر به طرز همیش در آتش جهنم می سوزد. و غضب الله علیه، خدا بر توی ناخلف، خدا بر توی بیباک، خدا میگد که من بر تو غضب میکنم فردا روز قیامت و لعنت میکنم بر تو فردا روز قیامت و براس تو فردا روز قیامت عذاب بزرگ براس تو به حیا میکنم. از سبب خط ناخلفی تو جوان مرد 29 ساله که تا حال یک گل از حیات او نشکفته بود، به سبب قطع ناخلفی تو جوان مرد را از بین بردی که مرحوم حاجی فیض‌الدین فرزند این یتیم ساختی و مادر این غمزده ساختی و مادر این همسر این تو چشمای آبی دیده ساختی. بفهم ناخلف که فردا روز قیامت خدا مکان ترا جزای ترا چی معین کرد. و حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است که قال رسول الله صلی الله علیه و سلم لقتل مؤمن اعظم عند الله من زوال الدنیا. به سبب ریزاندن خون یک جوان مرد شده که مانند که فرعون سوی قصد به حضرت موسی کرد اما تیری مقصدی او حاصل نشد، مانند که ابو جهل سوی قصد به جان حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم کرد اما تیری او حاصل نشد. و حدیث دیگری رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است که من قتل معاهدا لم یره رائحة الجنه و این رائحتها لتوجد من مسیرت 40 عاما. گوش کن ای ناخلفی ناسزا، انشاءالله که بوی جنت در دماغ تو هرگز نمیرسد، انشاءالله که تو جنت هرگز نمیبینی. رسول اکرم گفتن هر آینه بوی جنت براس انسان جنتی از مسیر 40,000 سال راه در دماغ در مشام مرد جنتی میرسد. اما تو به سبب قتل، به سبب این عمل ناسزاگی، به سبب این خدا نترسید، تو هر آینه انشاءالله بوی جنت رو ببینی. و براسی او بندگانی که تو رو کمک کردن در این قتل برادر ما تو رو شرکت کردن، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگه که من اعان علی قتل مسلم بشطر کلمت لقی الله مکتوبا بین عینیه آئس من رحمت الله. هر بنده که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگه هر بنده که یاردم میکند انسان قاتل را به خاطر یک قتل مرد مسلمان، با کلمه به یک نیم کلمه که کمک یاردم میکند به خاطر کشتن یک مرد مسلمان، هر آینه فردا روز قیامت با الله روپرو می شود. در پیشانی او با حرفای کلان کلان نوشته شده است که ای بنده، الله میگه تو از رحمت من ناامید هستی، تو به سبب این قتل باور که بفهم که تو از رحمت خدا ناامید شدی. به کار کردی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم حدیث میگه که هر انسانی که سبب می شود یک خونی برادر مسلمان در روی زمین می ریزاند، بعد او هر انسان دیگه او انسان در پیروی میکند، اولین گناه نوشته می شود بر نامه تو اعمال ناخلف و ناسزا و
خدا ناترس نوشته می شود و تمام حدیث رسول اکرم است. تمام گناه ها بخشیده می شود یا گناه او شخصی که دست مانند توی ناخلف دست به جان یک برادر مسلمان می زند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند گناه این نفر بخشیده نمی شود. نمازی خفتن از مسجد آوازی اذان آمد. که این بر مردمان حکم خدای مهربان آمد. نماز و روزه و خیر و سخا حکم خداوند است. که آدم اندر این عالم برای امتحان آمد. روان شد فیض دین از جای کار بر خانه‌اش آن شب. که قاتل با غضب اندر صغیر و ناعیان آمد. برای منصب و مالش که این دادی خداوند است. با دستش تیغ زهر آلود برای هستی جان آمد. نصیبش گرچونین بود از پای خود دوان آمد. در او دیوارهای چار بود بشینیدن صدای او. با گوشی مردمان آنگاه صدای آچه جان آمد. با خون آلوده شد رویش بلرزید دست و بازویش. خونش بر زمین مانندی آبی جوی روان آمد. زن و فرزندی او در خانه خود بخبر اما. که اندر روی دالان جسمی به جان خون چکان آمد. پدر با مادر و خواهر و دادر زار می نالند. چی بد کردم خدا بر سر بلای ناگهان آمد. فیغان و ناله و آه و ندامت داد و با بیلا. با آه و ناله داود هزاران در فیغان آمد. سیجا برخیز و بین دوستانی جانی نالها دارد. که آن روز نامینه که فیضیدین در هر زبان آمد. زمین و عرش و کرسی در گمانم ناله می کردن. که گویا لرزه‌ای سخت از زمین و آسمان آمد.
جوان شد بسینی 29 آن دوستی جانی ما با باقی عمری او یک بارگی بادی خزان آمد شبی توی تو حاجی خریدی شعر و غزل میخوان برای خاطرت با قصه و با داستان آمد شبی توی تو حاجی خریدی شعر و غزل میخوان برای خاطرت با قصه و با داستان آمد برای خاطرت با قصه و با داستان آمد